بیا که امروز میخوام بهت این کلبه سرامیکی رو یاد بدم که برای دکور پاییزیت خیلی خیلی مناسب و قشنگه. بدون نیاز به کوره میتونی تو خونه بسازی، هم جا عودیه هم جا وارمره که میتونی شمع روشن کنی. اولین مرحله اینه که روی یک کاغذ الگوی خونه‌ای که میخواین بسازین رو بکشین. شما نیاز دارین که قسمت‌های مختلف و ضلع‌های مختلف این خونه رو با تکنیک اسلپ برش بدین و بعد به هم دیگه متصلشون کنین. بنابراین میتونین از گل سفال استفاده کنین یا از خمیر مجسمه هوا خشک استفاده کنین. خمیرهای مجسمه رو نیازی به کوره نداره، بدون کوره میتونین استفاده کنین، اما گل سفال نیاز به کوره داره و باید پخته بشه تا محکم باشه. گل سفال رو یا خمیرتون رو اول ورز میدین و یه مقداری میتونین بهش آب بزنین که بافت نرمتر و یک دستری بگیره. بعد از ورز دادن سطح گل رو و خمیر رو با وردنه پهن میکنین. حدوداً 7-8 میل باید باشه قطرش و بعد الگوی این ضلع‌های خونه رو روش میذارین و برش میدین. شما نیاز دارین به 2 تا در واقع قسمت‌های روبروی خونتون و 4 تا مکعب مستطیل میخواین برای ضلع‌های دیگه دیوارها و سقف خونه. برای اینکه ضلع‌های مختلف رو به هم متصل کنین شما به چسب گل نیاز دارین. یه مقداری از گل یا خمیر رو با آب ترکیب میکنین تا رقیق بشه و به عنوان چسب میتونین استفاده کنین. 2 تا قسمتی از سطح رو که میخواین به هم متصل بشه اول باید خراش بدین، بعد یه لایه کمی از اون چسبی که ساختین رو بهش بزنین و بعد به هم متصلشون کنین. برای اینکه این اتصال بهتر باشه و دفرمه نشه سطح خونتون میتونین براش یه پایه هم بذارین. یعنی به یه چیزی متصلش کنین، به یه چیزی تکیهش بدین، تکیه‌گاه براش درست کنین که خونتون با اون فرم شکل بگیره. اما من با همین شکل که میبینین بهش فرم میدم و بعد مرز 2 تا کار رو برای اینکه اتصال بهتر باشه یه فتیله جداگانه دوباره بس میکنم بهش و فیدش میکنم. برای همه قسمت‌هایی که می‌خواین برای این خونه به هم متصل بشه باید همه این مراحل رو شما طی کنین. اول با چسب گل و خراش به هم وصل کنین، بعد یه لایه نازکی از خمیر رو به حالت در واقع استوانه‌ای باریک در میارین که بهش میگن فتیله. یه فتیله باریک دوباره اضافه میکنین و به این صورت فید میکنین، محو میکنین تا کاملا به هم وصل بشه.
بعد از اینکه اتصالات رو انجام دادین میتونین یه مقداری که گلتون چرمینه شد و یه کوچولو سفت شد سطحش رو صاف کنین و تمیزکاری کنین. ژل‌های مختلف رو تمیز کنین و بعد ابر بکشین با آب که نرم و سطحش تمیز و صاف بشه. بعد لازم دارین که با یه سوزن ته‌گرد یا با ابزارتون پنجره ها و قسمت های جزئیاتی که میخواین روی خونه داشته باشین رو پیاده کنین، پنجره ها رو خالی کنین و براش در خونه و همینطور بافت سقف رو پیاده کنین. اینجا میتونین اجازه بدین یه مقداری گلتون چرمینه بشه و بعد تمیزکاری های پنجره و در رو بیشتر کنین و خطوطش رو صافتر کنین. برای اینکه سقف و باف بهش بدیم من از مهرایی که قبلا توی یکی از جلسات دوره ساخته بودیم استفاده میکنم. شما میتونین از هر بافت دیگه‌ای هم استفاده کنین که بستگی به خلاقیت خودتون داره. این مهر رو آموزشش رو بالا لینکش رو براتون میذارم، اگه دوست داشتین میتونین ببینین. بعد باید براش یه دونه دودکش هم اضافه بکنی و جزئیات در واقع بیشتری رو هم روش پیاده میکنین که بستگی به سلیقه و خلاقیت خودتون داره. برای ساخت دودکش اول یه نواری رو به حالت رینگ در میارین و به حالت رینگ کلا میسازینش. بعد یه قسمتی از سقف رو خالی میکنین و این رینگی که ساختین رو بهش متصل میکنین. اتصالش دقیقاً مثل مراحل قبل، خراش میدین، چسب گل میزنین و لبش رو میتونین فید کنین که کاملا متصل بشه. توی همه این مراحل حواستون به داخل خونه هم باشه، یعنی مدام برگردین از داخل خونه اتصالات رو هم محکم بکنین که از داخل خونتون ترک نخوره. الان خونه ما تقریبا بیس اصلیش آماده شده. شما کارتون رو باید بذارین یک روز کامل خشک بشه و بعد با رنگ اکریلیک نقاشیش کنین. توی این ویدیو من نقاشی کردنش رو دیگه بهتون نشون ندادم چون تو جلسات قبلی نحوه نقاشی کردن رو کارهای سرامیکی و خمیری رو به اندازه کافی بهتون نشون دادم. میتونین برگردین یکی از ویدیوهایی که قبلا آموزش نقاشی هم داره رو ببینین، لینکش رو بالا براتون میذارم. این شد نتیجه کار بعد از یک چند ساعت که به حالت چرمینه
زمینه رسید و من تمیزکاری هاشو انجام دادم. بعد از نقاشی شما میتونید مثل این کار که من قبلا کار کردم رنگش بکنین با هر ترکیب رنگی که دوست دارین، بافت قدیمی و خونه روستایی طور بهش بدین که بستگی به خلاقیت خودتون داره و بعد هم وارنیش براش بزنین. این کار هم میتونه جاعودی باشه، هم میتونه داخل شمع و وارنر قرار بدین و جاعودیای کله قندی رو براش استفاده بکنین. این از آموزش امروز، امیدوارم براتون مفید باشه. با این کار میتونین کلبه‌های مختلف رو بسازین و با نقاشی‌های مختلف جذابش کنین و حتی جزئیات زیادتری رو بهش اضافه کنین. در خونه‌ها، پنجره‌ها رو میتونین متنوع کنین که بستگی به خلاقیت خودتون داره. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه هم بودین. خوشحال میشم چنل رو سابسکرایب کنین و از ویدیوها حمایت کنین تا من انگیزه بگیرم برای ادامه دادن. تا ویدیوی بعدی و آموزش بعدی، خداحافظ.